و جهان را بنگر با همه زیبایی و نور، که تو را می بردد تا به سراپرده نور. و تو آن راهبر پرده نشین، که چنین غرق شوی در دل و در نور چنین. و خدا می خواهد که تو پیمان بندی با دل و جان به جهان، که تو را راه برد تا دم پیمانه نور. الله نور السماوات و الارض، و آسمان و زمین در جان او جان می گیرند و اوست بی همتای یکتا. و تو خود می دانی که چنین هم پیاله بشوی با دل و تا جان بروی. و خدا می داند که چنین می خواهی که به پیمانه نور بدر آویزی و سر بر سر خاک بنهی تا افلاک. و کجا راه چنین نزدیک است که به جز او ننماید بر تو پرتویی زان همه بخشایش و نور، که تو باشی آنجا در تلألؤ در نور.